خدایا اینک در میزنم، در را به رویم باز کن که شتابان به فراخوان مهمانی تو آمده ام. با دستهای فقیری که دستان ثروتمند تو را می جوید. دستم را بگیر و مرا در کنار این مجلس انس بنشان. خداوندا مرا با من و با خود آشنا کن و رخصت مهرورزی دوباره ام ببخش. الهی من آمده ام تا سرود دلنشین محبوبیت و بندگی را هم نوا با شب زنده داران سر دهم. الها من آمده ام تا تسبیح توبه و پشیمانی را دانه دانه بشمارم. پناه من در این ماه نو آمده ام تا از وجود تو عطر اجابت بگیرم. آمده ام ای کریم ترین تا در شب غریبی خویش از سفره های گسترده آسمانی طعام معنویت برگیرم. آمده ام تا در دروازه های گشوده اجابت استغاثه ام را دوچندان کنم. خدایا مرا از نو بساز، مرا ویران کن و دوباره پدید آور تا در این آغاز و تولد زیبا معصومانه تر و عاشق تر تو را دریابم و پاک دامن تر بندگی تو را از سر بگیرم. در این شبها و روزهای رو به راه عشق، در این لحظه های سر به آسمان، در این ماه سجاده و بوسه شکر بر آستان تو، مبادا نفس کم بیاورم. درد دلها و حکایت دل گفتنها را